خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. با قسمت دوم سوالات شما نازنینان در خصوص معامله‌گری با محمد نازنینم خدمت شما عزیزان هستیم. سوالات شما رو محمد عزیزم جمع‌آوری کرده، اینجا میخوایم بپرسیم و تک تکش رو پاسخ بدیم. محمد عزیزم در خدمت هستیم. دکتر جان، بعد از اینکه اون قسمت رو گذاشتیم خیلی سوال پرسیدن در خصوص اینکه کلیت سوال راجع به طمعه. یعنی اینکه فرض بکنید که یک سهامی رو معامله میکنن یا بعضیا، حالا اونایی که فارکس یا ارز دیجیتال و اینا کار میکنن، بعد از اینکه یه سودی میگیرن روی اون معامله که دارن انجام میدن، طمع میکنن، باز هی میخوان بیشتر وارد بشن. بعد این که هی میخوان بیشتر وارد بشن، یه جا باعث میشه که یه ضرر بکن، کل اون طمعی که داشتن یه جا از بین بره، روند یهو برمیگرده، روندش رو برمیگرده. حالا البته این زیاد توی بازار بورس نیست، شاید هم من تجربهشو ندارم، ولی توی معامله فارکس و اینا خیلی از همون پرسیده بودن تکنیکالیستا و کسایی که توی بازار ارز دیجیتال هستن. ببین، ترس و طمع طبیعیه، دو تا احساس بسیار بسیار قدرتمند تو بازار مالیه و افراد رو خیلی هدایت میکنه. طمع یه کلمه فارسی سه حرفیه که از ته دسته‌دار شروع شده که ته دسته‌دار زیباترین کلمه فارسیه و هر حرف این کلمه سولاخ داره که میتونی بیفتی داخلش. خیلی چیز خطرناکیه. خدا رحمت کنه رفتگان رو. پدر بزرگم میگفت آقا دندان طمع رو بکشی، عمر رو هر زندگی تو بکن. آدم باید یه نقطه‌ای وارد بشه، یه نقطه‌ای حد ضررش باشه خارج بشه، یه نقطه‌ای هم تک پروفیت بکنه، دوباره با سود خارج بشه. دیگه این که در حین انجام معامله تصمیم احساسی بخوای بگیری، کار اشتباهی. یعنی اگر میخوای بر ترس و طمع غلبه بکنی، قبل از اینکه بخوای وارد معامله بشی باید یه سیستم معاملاتی داشته باشی، مجموع متغیرهای مهم بازار رو رصد بکنی، یه نقطه ورود، یه نقطه خروج با ضرر، یه نقطه خروج با سود تعیین بکنی و بری داخلش. و این نه تنها مربوط به هر معامله، مربوط به زندگی هم میشه. دیگه وسط راه تصمیم رو عوض بکنیم و یهو از استراتژیمون خارج بشیم و یک مرتبه سیستم معاملاتی رو زیر سوال ببریم و تصمیمات احساسی گرفتن، همه میتونه آسیبزا باشه. این شکلی ما میتونیم ترس و طمع رو با همدیگه مدیریت بکنیم. خیلی منطقی، خیلی ساده. اگر با فکر و عقل قبلیمون تصمیم بگیریم، یعنی به اصطلاح بهش میگن تفکر عمیق. ما قبل از اینکه وارد معامله بشیم همه فکرامون رو کردیم، تصمیم گرفتیم، دیگه هیچ کاری نمی‌کنیم. ولی اکثر افراد اول تصمیم میگیرن، بعد تازه میافتن تحلیل کردن. بعد میبینه سود شد، بی اساس بوده دیگه، اساس نداشته، دوباره معامله، خب متضرر میشه و بسیار بسیار میتونه براش بد باشه. ترس هم همینه. باید با یه مبلغی وارد معامله بشیم که توانایی پذیرش ریسکش رو داشته باشیم. اگر توانایی پذیرش ریسک و اون نوسان و اون زیان رو داشته باشیم، دیگه نگرانی نداره. این ترسه خیلی راحت مشخص کردنش. ما با بچه‌ها تو دوره فیلم آموزش داریم، گفتیم مبلغی رو بذارید که نوساناتش شما احساس آرامش بکنید. اگه دیدی که آرامشت به هم ریخت، مبلغ رو کمش کن. اومدیم چند تا پیشنهادم دادیم. مثلا بچه‌هایی که تو فارکس دارن کار میکنن، وقتی اکوئیتی از یه مبلغی میره بالا، تصمیمات اشتباه میگیرن. اکوئیتی رو منتقل بکنن به یه حساب دیگه، نبیننش. $1000 شده $2000، $1000 رو منتقل بکنه یه حساب دیگه، با $1000 دوباره معامله بکنه، ظرفش بذاره کوچیک بمونه تا گلش رشد بکنه، بعد سایز گلدونش بزرگ بشه. تو قانون گلدون هم آموزش شده. توی بورس هم همینه. میگیم آقا سبدت بوده 500 میلیون شده 1 میلیارد سنگینه برات، 800 میلیونشو بکن طلا، بفرست توی کارگزاری دیگه با 200 میلیون تومان دوباره شروع کن. تو بازارهای مالی شما میتونی دائم سرمایه‌ات رو ببری یه جا دیگه، نبینیش و دوباره اینو کوچیکش بکنی. جایی که نوسانات روزانش برات مهم نباشه، نقطه‌ایه که ظرفیت شماست و شما ترس نداری. خب پس بدون ترس میای معامله بکنی. یه چیز خیلی جالبی که وجود داره، گاهی وقتا ما میایم مثل استراتژی‌ها معاملاتی رو توصیه می‌کنیم به افراد جهت کاهش این ترسه. مثلا میگیم آقا نصف سبدتو بکن طلا، بفرست توی کارگزاری دیگه، نصف دیگه سهام سود نقدی محور. سهام سود نقدی محور رو میگیره، بازم میترسه. چرا؟ چون اون مبلغه باز براش مهمه. یعنی این نباید نصف طلا نصف سهام باشه، این باید باز طلاشو بیشتر بکنه، سهامشو کم بکنه، چون تسلط و مهارتش به اون مبلغه نرسیده.
هر روز نماد 3% مثبت، هر روز سوال میپرسه بفروشمش یا نه، هی میترسه. شما وقتی پشت بند سهام طلا گذاشتی ترس چی داری؟ نه از مثبتش نه منفیش، که نباید بترسی. اگه داری میترسی مبلغ سایز شما نیست، کمش بکن تا یه جا که دیگه برات مهم نباشه، اونجا شروع به معامله کن. توی طمع هم همینه، شما باید قانع باشی یه جا بگی آقا حد سود اینه، مابقیش نوش جون بقیه باشه، ما دیگه خیرش گذشتیم. این به این صورت. بسیار عالی. کلا در خصوص این مطلبی که صحبت کردیم بیشتر تکنیکالیست ها خیلی سوال براشون پیش اومد. سوال بعدی که پرسیدن دقیقا همینه که بعضی وقتا میخوان انتقام بگیرن از بازار. یعنی فرض بکنید که یک ضرری میکنن، هی میرن معامله میکنن که اون رو حالا اینور میانگین کم کردن راجبش صحبت کردیم هفته پیش، ولی اینا میگن که ما هی میریم هی معامله جدید باز میکنیم که انتقاممون رو به اون پولی که از دست دادیم رو دوباره به دست بیاریم. خب ببین، انتقام گرفتن هم تو زندگی اشتباهه هم تو بازار مالی دیگه. انسان فقط باید بپذیره که اشتباه کرده، درس بگیره، دیگه تکرار نکنه، فراموشش بکنه. ما موارد خیلی حادی از این قضیه داریم که تو دوران آموزشی میان شرایط خیلی بدی قرار دارن. یعنی طرف انقدر خودش رو در شرایط سخت قرار داده که واقعا دیگه مستحصل شده، توانایی تصمیم گیری ازش سلب شده. یه پولی آورده اینجا گذاشته ضرر کرده، رفته از دیگران پول قرض کرده ریخته ضرر کرده، رفته وام گرفته ضرر کرده، از یکی دیگه گرفته به اونی که قبلا گرفته بود داده، این کلا اون کلا کرده، طرح پونزی رو انداخته. یه شرایط افتضاح سختی برای خودش ایجاد کرده و الان هم میاد تو دوره میگه من چیکار کنم سریع 3 ماهه بازاری بگیرم. میگم اصلا شما الان شرایط تصمیم گیری خوب رو اصلا دیگه نداری. شما بهترین کار در خصوص این اتفاق اینه که انتقام رو کلا فراموش کنی، بپذیری در گذشته اشتباهی کردی، فراموشش بکنی، بری گذشته تموم شده رفته. الان دیگه به فکر این باشی که سرمایه‌ت اینه، گذشته اصلا هیچی نبوده و الان شما توی مسیر جدید هستی و میخوای موفق بشی. وگرنه حس انتقام و احساسات خیلی بد انسان رو در شرایط پایین‌تر از سطح توانایی ذاتی خودش میاره و باعث میشه عملکرد شما افت پیدا کنه. بسیار بسیار اشتباهه. کسی که به مرحله این میرسه که داره انتقام میگیره، چون بعضی متوجه نیستن دارن چیکار میکنن، وقتی به مرحله خودآگاهی میرسی شما به مرحله رسی که میتونی تغییر بکنی. اگه تغییر نمیکنی عزت نفست خیلی ضعیفه. یعنی میدونی داری انتقام میگیری و باز داری انجام میدی، میدونی داری لجبازی میکنی باز انجام میدی. این یعنی عزت نفس. به مرحله خودآگاهی توی مشکل میرسید دیگه نباید اون تکرار بشه. اگه تکرار میشه یعنی عزت نفس مشکل داره. این به این صورت. توی این ویدیو ما سعی میکنیم پاسخ شما نازنینان رو کوتاه بدیم، به همه سوالات برسیم. محمد عزیزم میگه من فقط یه سوال پرسیدم ویدیوی قبلی. 50 دقیقه صحبت کردیم. توی این ویدیو سعی میکنیم همه سوالات رو با پاسخ بدیم. یه وقتایی هستش که توی بازار یک سهمی داره رشد میکنه یا طلا داره رشد میکنه، یه اتفاقی داره میفته، یا مثلا اونایی که فارکس کار میکنن یهو میبینن که یک ارزی نسبت به ارز دیگه یهو وارد میشن که از این بازار جا نمونن. آره، ترس از دست دادن در واقع. فومو بهش میگن. فومو. این رو اصلا راهکاری هست که بشه جلوشو گرفت یا نه اصلا همین روال باید باش کنار بیاد؟ ببین یه نکته خیلی قشنگی رو ما آموزش دادیم تو دوره فلم، اونم اینه که عزیز من فرض کن شما الان میترسی فرصت‌های سرمایه‌گذاری دست بدی دیگه. فرض کن همین الان یه بنده خدایی همین امروز متولد شده. خب هر روز تو کره زمین افراد جدید متولد میشن. الان اونی که امروز متولد شده آیا فرصت‌های سرمایه‌گذاری براش وجود داره یا نداره؟ بله وجود داره. پس برای شما هم وجود داره. احساس فومو احساسی هستش که طبیعیه. ببین اکثر احساسات افراد مثل ترس، مثل طمع، مثل لجبازی، مثل انتقام، همه اینا طبیعیه. مثل خشم، مثل عصبانیت، خوشحالی، اینا همه طبیعیه، همه آدم‌ها دارن. اما چه شکلی این رو ریاکشن نشون میدن یا چه شکلی این رو رفتار میکنن یا خروجی این احساسات چیه، اون تفاوت آدم هست. حالا من احساس از دست رفتن فرصت بهم دست داده،
باید اینو در خودم تکرار بکنم که همیشه فرصت هست، اشکال نداره، من این فرصت از دست دادم، فرصت‌های دیگری هم هست. تو زندگی پر فرصته. همونطوری که تو زندگی پر فرصته، بازار مالی هم مملو از فرصته و این یه واقعیت این دنیاست، یه حقیقت این دنیاست. پس اینکه یه فرصتی از دست رفته اصلا نباید براتون مهم باشه. همیشه فرصت هست و از سایر فرصت‌ها استفاده می‌کنید و فکر کنید بچه امروز تازه به دنیا اومده، یک عالمه فرصت جلوشه. برای شما هم به همین صورت میتونه مملو از فرصت باشه. مهم این هستش که فرصت‌های آینده رو باز هم بتونی استفاده بکنی. حالا باز هم در آینده ممکنه فرصت‌هایی باشه باز از اونها هم نتونی استفاده کنی، بازم مهم نیست. مسیر خیلی مهمه. شما مثلا میای اینجا تو بورس پیدا می‌کنی شرکت‌هایی که از طلاترن. خب 18 تا پیدا کردیم، شما 3 تاش هم نگرفتی، اصلا برات مهم نباشه. میگی کم گرفتم، اشتباه کردم استاد، کم گرفتم، مهم نباشه. همین که تو مسیر افتادی شما آینده خیلی خوبی داری. اینکه مایندست شما، ذهن شما دنبال اینه که رو چیزهایی سرمایه گذاری بکنه که بازه بالاتر طلا بگیره، این یعنی یه مسیر درست. حالا اینکه الان بازه‌ایشو گرفتی نگرفتی خیلی برات مهم نباشه. بازار و زندگی مملو از فرصته. هر کسی به اینجای زندگیش هر طوری زندگی کرده براش مهم نباشه. گذشته در گذشته تموم شده رفته. از اینجا به بعد مهمه که شما تو چه مسیری هستی. اگه مسیری هستی که داری از فرصت‌ها استفاده می‌کنی، واقعا عالیه. اگه نه توی مسیری هستی که از فرصت‌ها استفاده نمی‌کنی، خب اون میتونه خیلی بد باشه. این به این صورته. بعضیا میگن که اون چیزی که ما روش سرمایه گذاری میکنیم و بهش وابستگی عاطفی اصلا پیدا میکنیم. بعد این مدت اصلا اگه بدم باشه دیگه نمیتونیم بفروشیم. یعنی ناخودآگاه تعصب پیدا میکنن روش. یعنی حتی اگه یه کسی هم میاد بهشون میگه که آقا این داره به مشکل میخوره، اصلا دیگه روندش خوب نیست و اینا، باز نمیفروشنش، برن روی چیز بهتر. این وابسته میشن. وابستگی عاطفی اصلا انگار بهش پیدا میکنن به مال دنیا. خب این که همه دارن. ببین وابستگی و دلبستگی یکی از ویژگی های این دنیاست. همه به هر چی که به دست میارن وابسته میشن و از دست دادن یکی از بزرگترین غم‌های دنیاست. اما میخوام پاسخ این سوالت رو خیلی خیلی زیبا، کامل و جامع بهت بدم. با توجه به تجربه زیسته‌ای که دارم قاطعانه میتونم بهت بگم اگر میخوای در خصوص وابستگی و ترس از دست دادن غلبه بکنی، فقط یک راه داری، اونم اینه که وابسته خدا بشی. اگر وابسته خدا بشی شما دیگه وابسته چیزهای دیگه نمیشی. یعنی باید بتونی بالاترین درجه از عشق رو تجربه بکنی. عشق الهیه. خیلی گفتنش راحت و عملی کردنش واقعا سخته. عاشق شدن هم باز میتونیم بگیم راحت تره، عاشق ماندن از اون هم سخت داره. ولی تمام وابستگی ها در این دنیا رو و تمام ترس از دست دادن ها رو فقط زمانی میتونی از بین ببری که عاشق پروردگارت بشی. وگرنه هیچ مدلی نمیتونی اینا رو برطرف کنی. چون انسان هر چی که داره خوشش میاد و بهش وابسته میشه و باید خیلی رو خودش کار بکنه که وابسته چیزهای درستی بشه و آگاهانه بداند که این وابستگی تاریخ انقضایی داره. چون ما هر چیزی تو این دنیا داریم موقتیه، حتی خودمون. هر چیزی تو این دنیا داریم موقتیه، حتی خودمون. پس ما اگر وابسته یه چیز هم میشیم باید این عامدانه آگاهانه باشه که این یه اکسپایر دیتی داره، این یه تاریخ انقضایی داره و این قطعاً موقتیه و این نمیتونه برای بلند مدت ادامه دار باشه. بنابراین باید به این موضوع توجه بکنی. حالا وابسته شدی نسبت به یه سهام، این که خیلی اشتباهه. وابسته شدی نسبت به یک اینسترومنت، خیلی اشتباهه. وابسته شدی نسبت به یک چیز، یک موردی برای سرمایه گذاری، خیلی اشتباهه. یه موقع از شما وابسته یه انسان میشی، میگی خب اون انسان خاصه، اون یه اثر انگشت منحصر به فرد داره و دیگه نیست، این باز قابل هضمه. ولی سرمایه گذاری وابسته شدن خیلی کار اشتباهی. امروز صبح پاسخ یکی دادم، گفت من تعصب دارم نسبت به این سهام.
شما تعصب داشتن و وابسته بودن نسبت به یک اینسترومنت و یک نماد صرفا منجر به این میشه عملکرد ضعیف بشه و متوجه نشی. شما باید فارغ از بحث مالکیت بتونی ارزیابی اون دارایی رو انجام بدی. یعنی خیلی‌ها این اصلا سوگیری رفتاریه، میگه آقا هیچ خودنویسی مثل لمی نمیشه، چون اینو خودش داره، میگه این بهترین خودنویس طراحی آلمانی معرکه است. میگه فارغ از مالکیت باید اینو ارزیابی بکنی. برای همین من خیلی وقتا به بچه‌ها توصیه میکنم، میگم آقا سهامایی که دارید رو شما همه رو منتقل بکنید یه کارگزاری دیگه، توی کارگزاری که اصلا هیچ سهامی نداری وارد شو و برای خرید اقدام کن. اصلا کاری به مالکیت نداشته باش. اگر میخوای بفروشیش تغییر کارگزار ناظر بزن، سود و زیانت به هم بریزه که سود و زیانت ملاک تصمیم گیرید نباشه، ارزش واقعی اون چیز ملاک تصمیم گیرید باشه. ببین یعنی ما با این کارا میتونیم سوگیری‌های رفتاریمون رو درست بکنیم. شما وقتی تغییر کارگزار ناظر میزنی تو سهام کلا سود و زیان پورتفولیو به هم میریزه. خب دیگه پس اشتباه تصمیم گیری نمی‌کنی که آقا من در گذشته یه تصمیم داشتم سود شد یا ضرر شد بخرم یا بفروشم، چون تصمیم شما در گذشته و بازه سهام شما هیچ ربطی به تصمیم گیری مالی شما نداره. شما الان فارغ از بحث گذشته باید ارزیابی بکنی اونو. حالا شرکت تا الان خوب بوده الان دیگه خوب نیست. من همیشه گفتم آقا مثلا فلان شرکت سوگلی منه، بعد دیگه نبوده، یه شرکت دیگه سوگلی شده، اونم نبوده، یه شرکت دیگه سوگلی شده و الان من میتونم ناصرالدین شاه قشنگ درک بکنم. حق داشته. سوگلی هایی میان و میرن. بعضیاشون از چشم میافتن. و این طبیعیه، تو بورس هم آدم احساس میکنه ناصرالدین شاه شده. سوگلی بوده، خود دیگه سوگلی نیست که من چیکار کنم، سوگلی بودن براش سنگینی کرده. خب این دیگه کاملا داداش طبیعیه، کارش هم نمیشه کرد. پس تعصب داشتن و وابسته شدن نسبت به معقول سرمایه گذاری اشتباه، مگر مال دنیا باشه. حالا آدم یه موقع از وابسته خانوادهش میشه، وابسته مردم میشه، وابسته کره زمین میشه، وابسته زیبایی های این دنیا میشه، وابسته زندگی میشه. حالا قشنگه با علم بر این که تاریخ انقضا داره، یعنی وابستگی از نوع این هستش که قدر اونا رو میدونه، لذت میبره، هدر نمیده، ناشکری نمیکنه، کیف میکنه واقعا. این خیلی هم حالا قشنگه، خیلی هم خوبه. ولی وابستگی به هر چیزی میتونه در انتها آسیب داشته باشه به جز وابستگی به پروردگار. یه شعر زیبایی هستش که گفتش که لیلا چون چند تا لیلی داری، بعد لیلایت من نیستم، گفتش که عاشق شدی نمیدونم فلان، اینا همه لیلاها تو رو نابودت کردن، ناراحتت کردن، تو نیومدی پیش من. راجبه خدا و لیلی گفته که من خودم هی گفتم چند تا لیلی دارید شما. این همونه دیگه، واقعا آدم وقتی وابسته لیلاها میشه درگیری ایجاد میشه. من وابسته لیلاها نشی. حالا یکی لیلا میتونه واقعا یه لیلا باشه، یکی لیلاش میتونه موبایلش باشه، مال دنیا باشه، هر چیزی میتونه باشه، قدرت باشه، منصب باشه، مقام باشه، پست باشه، هر چیز. آدم باید ظرفیت همه چیز داشته باشه، هر چیزی استفاده بکنه. ولی وابسته سرمایه گذاری شدن کاملا کار اشتباهیه. اون روز به یکی از بچه‌ها گفتم، گفت برای شما مهم نیستش که مثلا شرکت انقدر مشکل خورده؟ گفتم نه، چه مهمه، اصلا صفر بشه خاک تو کوچه بشه. چه اهمیتی داره؟ زندگی تو این لوکیشن همین شکلیه، یه شرکت خاک تو کوچه میشه، یه شرکت میره به عرش اعلی. مهم اینه که هزینه جابجایی 1.5% شما راحت جابجا میشه دیگه. حالا ناراحت میشه آدم ولی چه اهمیت داره، حالا ناراحتی بود در حد 30 ثانیه کافیه دیگه. من که باعث شدم که اون این وضع بشه، که تصمیم گرفتیم اون این وضع شده، خب شده که شده. جابجایی تو بازار مالی هزینه نداره، در چه شما وابسته چی میشی. اوضاع شرکت خوب بوده بد شده که بد شده، سری بیا بیرون برو دنبال بیزینس و شرکتی که اوضاعش خوبه، ول کن بابا. آره این به این صورته. خیلی‌ها دو تا چیز رو که حالا خودتون توی جلسه قبلی فرمودین خیلی سوال براشون پیش اومده بود. یکی این بودش که این روتین ذهنیم رو چجوری بچینم، یعنی انضباط ذهنی ندارم کلا. شما راجع به این صحبت کرده بودید که یه استراتژی باید داشته باشید برای معامله کردن.
اون بخشش که روتین ذهنیشون بود، اون بخشی که راجع به این بود که چجوری ذهنشون همیشه آماده نگه دارن، اونجاشو خیلی سوال داشتن. حالا اینکه سیستم معاملاتی که کامل توضیح داد، این بخش ذهنیش رو هم خیلی پرسیدم. ببین علتش این هستش که افراد به آموزش توجه نمی‌کنن و ارزشی برای آموزش قائل نمیشن. واقعا انسان‌های مهربان و فداکار آموزگار میشن. یعنی یک نفر از یه نقطه میرسه به یه نقطه ته خط وایستاده و داره زندگیشو میکنه، دلش میسوزه، بر میگرده، دوباره میاد نقطه A، یه عده دستشونو بگیره بیاره برسونه به نقطه B و اینو حاضر در قالب آموزش انجام بده. افراد اشتباهی که میکنن اینه، تو خیلی از کتاب‌های موفقیت توصیه میشه شما الگو داشته باشید، شما همراه داشته باشید، مربی داشته باشید، استاد داشته باشید، یار و یاور داشته باشید. اینه دیگه، شما وقتی که در کنار یه آدمی که اون مسیر رو طی کرده همراهش باشی، اون منظم بودن و اون ساختار ذهنی راحت شکل میگیره. ما مثلا میگیم آقا جان توی مستر فایز شما 6 ماه عضویت کانال جامعه رو بسیار رایگان دارید. چرا؟ طرف 6 ماه هر روز ببینه ما صبح تا شب چی کار میکنیم. بچه‌هایی که 5 سال عضویت دارن اصلا نیاز ندارن عضو باشن، ولی اصلا عادت کردن، علاقه دارن. چرا؟ چون هی میخوان منظم باشن. چون وقتی از کانال میره بیرون، میره مغزش رو جای اشتباه خراب میکنه. میگه وقتی اینجا هستم فکرم جای درستیه، تو مسیر درستیم. چرا؟ چون صبح تا شب من میبینه من دارم به چی فکر میکنم، اونم به همون فکر میکنه. وقتی راجع به چیز من صحبت نمیکنم یعنی نباید راجعش فکر بکنیم. اون وقتی از کانال میره بیرون، اون مسیر خطی فکری ذهنیش کلا به هم میرسه. تحلیلگر خوبیه، تحلیلگر باسوادیه، ذهن منظمی نداره، به چیزی که باید توجه بکنه نمیکنه، به چیزی که هیچ اهمیتی نداره توجه میکنه و میره سراغ چیزی که نباید بره. در صورتی که وقتی در کنار یک نفر یه مسیر رو طی می‌کنی، اون صبح تا شب بهت میگه باید چیکار کنی. ما الان صبح تا شب توی کانال مطلب می‌فرستیم، موضوعات و دغدغه‌های فکریمون رو بررسی می‌کنیم و توضیح میدیم و پشتیبانی می‌کنیم. طرف بعد از 6 ماه هر سوالی داره میپرسه، میگم به این فکر نکن، این مهم نیست، به این فکر کن، آفرین، عالی هستی، این سوال فلسفی دیگه اینو نپرس، اینو چرا پرسیدی، به این چرا توجه. هم شخصی کمکش میکنم، هم تو کانال خط فکری کلی رو میبینه. بعضی وقتا هم مثلا بعضیاشون میگن چرا شما به این اشاره نمیکنی، چرا به این اشاره، میگم آقا به این نباید اصلا فکر کنی، نباید اصلا اشاره بکنی، این دستش میاد. مثلا دیروز به ابوالفضل میگفتم آقا چون که درخواست تحلیل 750 تا شرکت میدیم، ما هر شرکتی تو 2 تا تصویر میفرستیم. خب 1500 تا تحلیل من فقط باید 15 روز اول بفرستم. 15 هم که گذشت باید تمام شرکت‌های سرمایه‌گذاری رو تحلیل بکنم با تمام صنایع. این کانال ماهانه میزان تعداد پیامایی که ارسال میشه میره بالای 7000 تا. همین الان ما تقریبا روزی 50 تا مطلب میفرستیم، بالای 1500 تا مطلب آموزشی تو کانالمونه. آخه میتونه کسی 7000 تا پیام بخونه؟ ما میایم اونایی که مهمه رو میفرستیم 1500 تا، شرکت‌های خوب، بعد تو قالب صنایع همه رو به شما تحلیلش رو ارائه میدیم. اونی که دیگه ریز نمیشیم یعنی نسبتاش نسبتای خوبی نبوده دیگه. برای چی باید بری هی ریز بشی، هی بنویسی، هی درگیر بشی؟ پس جای درست تمرکز بذار. ببین ذهنش میاد منظم میشه. مثلا یکی بچه‌ها میگه آقا شرکت پی بی 3 چرا خوب معامله میشه، میگم سود سرمایه محور، سود سرمایه محور رو خط بزن. این ذهنشو منظم میکنه. ولی اون اگه نیاد آموزش، اون پی بی 3 پیدا میکنه، فکر میکنه گرگ وال استریت، مثلا یه چیزی پیدا کرده بقیه نفهمیدن، میره میخره، بعد ضرر هم میکنه، رو پی بی 2 میاد بیرون، آخرام متوجه نمیشه چرا، فکر میکنه دست بازارگردان و بازیگر و دست دشمن فرضیه. ذهن منظم با یه مربی درست میره. الان من با اینکه نیاز ندارم به مربی، ولی باز میرم استخ مربی دارم، میرم باشگاه مربی دارم. چرا؟ چون مربی خط فکری آدمو درست میکنه. شما خودت بدون مربی خط فکری جای اشتباه میره و نمیتونی بالاترین بازدهی رو بگیری یا کارایی عصب‌بخشی خوبی رو داشته باشی. اتاق ضبط ما امروز شده مثل چیز، من احساس کره زمین دارم. ماه در سمت راست و خورشید در سمت چپ. خیلی نور کردم. آره خیلی نور کردم. فکر کنم بچه‌ها یادشون رفت چراغ بالا سر ما بزنن. من دارم چشام از دست میدم. از این به بعد اینجوری ادامه میدیم محمد. خیلی لامپ بزنم؟ نداشت، احساس کره زمین دارم میچرخم. پشتم هم مریخ رو گذاشتی. خدا رو شکر زهره رو یه جای دیگه گذاشتی.
دورو عطارات کجاست؟ خب خلاص اینجوریه. سوال آخر رو بپرسم ازتون. جام در خصوص این صحبت کردید که کسی که همش دنبال تایید باشه و اینا تو معامله گری خوب نیست، یعنی اصلا کلا نباید بیاد توی این کار. آیا راهی داره؟ چون خیلی این مشکل رو دارن دکتر و دلیلش هم نوشته بودن ما به دلیلی که تو خانواده های ایرانی خیلی مهر و محبت زیاد میشه اصلا همیشه دنبال تایید طلبی از سمت خانواده. در نتیجه مثلا تعداد کسایی که میتونن اون وقت معامله گر بشن خیلی کم میشه. اونا راهی دارن که این مشکل رو حل بکنن که اونا هم بتونن؟ ببین، استقلال فکری و استقلال تصمیم گیری یکی از نشانه های بلوغ فردی است و هر فردی جهت رسیدن به موفقیت قابل توجهی باید به بلوغ فردی برسه و در واقع یک انقلاب درونی در خودش رخ بده. من در دوران نوجوانیم دائم دنبال این تایید گرفتنه بودم. یه جا وایستادم تصمیم گرفتم، گفتم بردیا از این لحظه بعد شما مشورت میکنی تایید نمیگیری، دیگه تصمیم خودت میگیری، پاشم وامیسی اگر میخوای تغییر بکنی، اگه نه میخوای طبق نظر دیگران بری جلو، زندگی اونا رو میخوای بکنی، خب اینم چه خروجی اینایی که تو داری ازشون نظر میگیری دیگه همیناست. یعنی تو زندگی یه چیزی میشه بین افرادی که داری مشورت میگیری. اگه میخوای متفاوت باشی تو باید خودت استقلال فکری و تصمیم گیری داشته باشی. نمیشه که هی بگی آقا تایید بده داد. بله، وقتی شما رو تایید دیگران تصمیم زندگی میکنی یعنی زندگی چارچوبش بسته شده به دید دیگران. ولی من دوست داشتم یک بینش جدید خلق بکنم، دوست داشتم یه تز خودم رو تو زندگی داشته باشم، دوست داشتم مسیر متفاوت خودم رو برم تو زندگی. اینه که از همه مشورت گرفتم، کار خودم رو کردم. اومدم چیکار کردم؟ استقلال فکری و تصمیم گیریم رو در چارچوب احترام به نظرات دیگران حفظ کردم. گفتم من این زندگی رو میخوام، این کارخونه رو میخوام، این سود سهامم میخوام، این بازنشستگی هم میخوام، 7 سالم بیشتر بیمه نمیخوام رد بشه. اصلا همین الانم که ببین من مثلا چند سال 8 سال از دوران بازنشستگی من میگذره، جایی میرم بحث میکنم صحبت میکنم مثلا من بازنشستم مثلا تعجب میکنه. چرا؟ چون من انقلاب فکری، انقلاب زندگی در درونم ایجاد کردم. من این مسیر رو خودم ساختم، بیسش رو تمامش رو خودم خواستم و ساختم. به کمک خانواده بوده، به کمک مربیم بوده، به کمک استادم بوده، اما این انتخاب خودم بود. کسی به من اینو نگفت. خب حالا استقلال تصمیم گیری در یه مقوله خیلی ساده معاملاتی که دیگه اصلا بدیهیه باید باشه. و قشنگی بازار مالی همینه محمد جان. شما میای اینجا یاد میگیری استقلال تصمیم گیری، استقلال فکری داشته باشی. هی تمرین میکنی. مثلا میای اینجا دوره آموزشی میگیم سم چطور استاد؟ میگم پی بیش 8. میفهمی که مثلا نباید، این جالب نیست. حالا استقلال فکری داری، میری سرمایه گذاری میکنی، یهو من فهمیدم 20% منفی شده. میگم بهت گفتم پی بیش 8. اگه میخوای منفی نبینی پی به دی 4 به پایین سرمایه گذاری میکنی، دیگه شما منفی نمیبینی. کف سهمت بسته است. وقتی رعایت نمی‌کنی خب حالا اشکال نداره، میگیم اول آموزش مبلغ کوچیک بذار، پروسه زمانی هم بذار، آموزش تکمیل بشه. این استقلال فکری، استقلال تصمیم گیری میاد سراغش. مثلا بعضیاشون رو در ابتدایی کمک میکنیم، بعد دقت میکنم 3 ماه 4 ماه 5 ماه که گذشت دیگه رهاش میکنم. میگه مثلا این چطوره؟ میگم خودت بگو چطوره، نظر تو چیه؟ الان دیگه شما بعد از 3-4 ماه آموزش باید به مرحله رسیده باشی که استقلال تصمیم گیری و فکری داشته باشی. خب اگه تو تصمیمات مالی و سرمایه گذاریش استقلال فکری و سرمایه گذاری داشته باشه، میتونه تو زندگیش هم بازنشستگی زود هنگام، درآمد غیر فعال و اون لایف استایل مورد نظرش رو داشته باشه. اگه استقلال فکری و تصمیم گیری شما توی معامله خیلی کوچیک نداشته باشی، خب تو زندگی هم نمیتونه این کارو بکنی. پس باید اینو تمرین بکنی. هی ریسک رو محدود بکنی، بگی آقا من 10 میلیون میذارم هزینه آموزشم، 10 تا معامله 1 میلیون تومانی باز میکنم، چی میخواد بشه؟ تهش اینه که 10 میلیون صفر میشه دیگه. پس ببین ترس نداره. چرا؟ چون زیر سطح اهمیتش وارد شده، هیچ ترسی نداره. طمع هم نداره، چون اصلا مبلغ براش مهم نیست. بدون ترس و طمع، صرفاً محوریتش رو آموزش، متغیر تحلیل یاد میگیره. میگم ببین به حاشیه سودش، به سودش، به داراییاش، به نسبت‌های پیش، به ROE تحت توسعه، صنعتش، نرخ‌گذاریش، صادرات محورش، تاثیر ارزش،
به اینا توجه میکنی، ارزیابی ارزش گذاری میکنی، اینجا تصمیم بگیر. حالا هی باهاش همراهی میکنن، بعد یه جا ولش میکنن، دیگه خودش راه میفته، خودش قشنگ میتونه بخره، خودش بفروشه، خودش نگه داره، دلیل داره، منطق داره، استقلال فکری و ذهنی رو به دست آورده، یه برهم گذشته، ظرف وجودیش بزرگ شده، اصلا خوب گرفته با این بازار. الان مثل من عاشق اینو بشینه با لپتاپش بگه خب چه خبر TSMC، چه خبر ارز 115,000 تومانه، یه دقیقه حساب میکنه، کاری نداره که میگه دلار 80,000 تومانه. آخرین آمار مربوط به تورم 1.49% بوده، 49% بوده، میشه چقدر؟ 120,000 تومان. 120,000 تومان تقسیم بر 80 تومان میشه 50% تورم. خب آمار مربوط به مهر و آبان ماهی 5% تورمه، 50% میفته چقدر؟ 50% تقسیم بر 12 ماهی 4%. ماهی 5% نیست. اگه بخواد ماهی 5% تورم باشه، پس کل سال میخواد 60% رشد بکنه. 80 ضرب در 1.6 ارزش دلار آخر سال 130 تا 135. الان 115 تا 130 چقدر فاصله است؟ 13% بازه. اگه 35 هم بشه مثلا میشه 17% بازه. خب اینجا طلا رو 11.700 مثلا 15 تا 20% ریوارد بازدهی داره، انتظار اسلام 10% ریسک ریوارد میخونه، سرمایه‌گذاری جذابی. نقره رو 200 میلیون تومانه، احتمال اصلاح 10% 180 میلیونه، ریواردش 250 میلیون، ریسک ریوارد میخونه، سرمایه‌گذاری. دیگه راه افتاده و دیگه نمیترسه. حالا 10 میلیون رو میکنه 50 میلیون، 100 میلیون، یواش یواش 1 میلیارد اول هم سخته، وقتی بهش برسی دیگه راحت شده دیگه شما 1 میلیارد اول رو بهش برسی، سالی 100% بازدهی کسب می‌کنی، ماهی 100 تومن درآمدت دیگه. ولی رسیدن به اون 1 میلیارد اول سخته، ولی شدنیه. خیلی‌ها امسال تو دوره آموزشی ما به 1 میلیارد رسیدن. بعد یواش یواش بزرگش میکنن، بعد یواش یواش ملک مصرفی رو میخرن. راحت توی پروسه 3-4 ساله و 5 ساله افراد تو مسیر درست که مسیر سبدساز رو میخونه، مسیر فایز و رو میخونه، راحت با یه برنامه مالی درست به استطاعت خرید ملک مصرفی میرسه. امیدوارم رکود مسکن هم میتونه ادامه دار باشه دیگه. این تا زمانی که این هست ملک مصرفیشو خریده. حالا تو این 3-4 سال که چش گذاشتی تموم شد، طرف مالک شد، یه نفر دیگه هنوز نشسته میگه مثلا بورس به درد نمیخوره، رانت فلانه. طرف مثلا روی سهم سیمانی رو خرید 3500 میلیون، الان 15000 میلیون ملک مصرفیشو خرید، اون که هنوز میگه که مثلا بورس فلان است و بهمان است. مثلا پروفسور اصلا هیچ تخصصی راجع بورس نداره، اظهار نظر میکنه. بهتر. چرا؟ هرچی تعداد افرادی که میان اینجا کمتر باشه بهتره، چون حجم معاملات کمتره، شرکت‌ها ارزون‌تر هم، فرصتش هم بیشتره. اصلا هیچکی نیاد تو بورس، چی میشه مگه؟ بورس مسیر خودش رو طی می‌کنه دیگه. مگه دهه 90 کسی تو بورس بود؟ نه. ما سال 90 91 میومدیم فولاد پی بی 2 می‌خریدیم. این ماه می‌خریدیم، ماه دیگه حقوق می‌گرفتیم، دوباره پی بی 2 می‌خریدیم، شبریز پی بی 2.5 می‌خریدیم، زاگرس پی بی 2 می‌خریدیم. راحت. نه فیلتر نویسی بود، نه ورود پول باهوش و بیهوشی بود، اصلا کسی نبود که باهوش و بیهوش باشه. نه صندوقی بود، نه بازارگردانی بود، هیچی نبود. شما میرفتی اونجا، مثلا میرفتی خیابون حافظ روبروی تالار بورس، یه کارگزاری بود، مثلا گفتی ما سهم می‌خوایم بخریم، چی بخریم؟ گفت من چه می‌دونم چی بخرید، شما اسم رو بنویس، تعداد رو بنویس، به من این نامه بده، من می‌خرم، برای من چه می‌دونم چی بخرید. راحت. امیدوارم لذت برده باشید. سوالی، مطلبی، مسئله‌ای دارید برای ما کامنت بکنید، در خدمت شما نازنینان هستیم. نکات مهم معامله‌گری یا مشکلی، مسئله‌ای داری بفرمایید، در خدمتیم. اما در خصوص معامله‌گری، دوره شاهکار آموزشی ما در بستر سایت مجموعه دوره آموزشی فلم تقدیم حضورتون شده. ملاحظه بکنید، کیف می‌کنید، عزیزمید. خدا نگهدار.